کشیدی نوش جونت، خاموشش کن میخوای بندازی. اینا مال کلاغاست، نه بخوره لج میکنم با کلاغا. شبای جمعه برای کلاغا پفک میگیرن میریزن. آره به جای خیرات پفک برای گربه ها و کلاغا میخورن. باورتون میشه مثلا ما کمد لباس پیدا کردیم. گفتگان طبیعت تهران، مهمون حسین آقا روزساز امریکا. به نام خدای باران، کاش ببارد امروز باران. باز بفرست محلی که قرار پاکسازی بشه چشم میام، چرا که نه. مثلا آلودگی اصلا یه جا جمع نیست. آره خب پراکنده میشه. تقریبا 1 ساعت راه میشه از یک ساعت، آره 1 ساعت رو. خیلی سخت ازش فیلم خیلی سخت. خب سلام عرض میکنم دوستان، خیلی خوش اومدین. خیر مقدم میگم دوستای جدیدی که به ما ملحق شدن. سلام خوبی؟ سلامتی؟ خوبی شما؟ سلامتی؟ امروز آب خیاره میخوایم بچه‌ها رو از خستگی گرما. برنامه 581 رفتگران طبیعت و اینجا دره ولنجک در خدمتتون هستیم. امروز آقای فراهانی یکی از دوستاشون زحمت کشیدن، نهار همه بچهای گروه مهمون کردن. 1 ساعت پاکسازی انجام بدیم با هدف فرهنگسازی. این مسیر کنار رودخونه رو میریم بالا تا نزدیک آبشار که احتمالاً الان آبی نداره، اونجا پاکسازی انجام بدیم. سعی کنین توی مسیر رفت کیسه هاتون رو پر نکنین چون سنگین میشه، تو برگشت پر کنیم. حالا اگه آشغال زیاد بود پر کنیم همونجا میذاریم. عکاس برنامه آقای مسکرها هستن. توی یه گروه حرکت کنیم، از هم جدا نشیم. اگر گردشگرایی که اومدن اینجا سوالی داشتن اگر تونستین جواب بدین، اگر نه قدیمیای گروه رو معرفی کنین که جواب بدن. سوالی اگر هست من در خدمتتون هستم. مواظب ایمنیتون باشین، دستکش حتما دستتون کنین، دستتون رو زیر سنگ و بوته ها نکنین، ممکنه حیوانی گزنده باشه. به شیشه و سرنگ به هیچ وجه دست نزنین، فقط دوستانی که انبور دارن بردارن. سوالی اگه هست در خدمتتون. خب آقای تهرانی شما بیزن جلوی گروه حرکت کن. داستان دیو رو دیو سیگار رو جمع کرد. خیلی زیاده. واقعا یه دیویه برای خودش این سیگار. این بزرگترین معضل چالش محیط زیستی شده. هر جا میرم حساس شدم، یعنی نزدیک خونه خودمون که 3 تا انقدی پر کردم برای 100 متر فقط. و 2 روز بعدش همین وضعه، فرق نمی‌کنه. من رفتگران و بهبهان و قم و چند تا دیگه ایستگاهاشون رو پیدا کردم که به اون ویدیو پیوند زدن. غیر از تهران کجا الان فعلا؟ اصفهان، البرز، قزوین که در ارتباط با همین گروهن. چون برندش دیدم که نه رفتگران طبیعت هستیم دیگه. من از این شاکیم که سیگارشون رو همونجور روشن پرت میکنه، حتی زحمت به خودش نمیده خاموش کنه. اینو ببینید این روشن پرت شده، اگر خدایی نکرده بیفته روی برگ خشک یا علفای خشک همه جا رو به آتیش میکشه. آخه آقای محترم، خانم محترم، کشیدی نوش جونت، خاموشش کن میخوای بندازی. اگر سیگار روشن بیفته آمادگی و مستعد اینه که آتیش بگیره و این آتیش وقتی بگیره روشن بشه همینجور ادامه پیدا میکنه و به درختا میرسه. غذا خشک اینا مال کلاغاست، نه بخوره لج میکنم با کلاغا. ما با کلاغا بازی میکنیم، با اینا فوتبال بازی میکنیم باهاشون. کلاغو سخت میشه باشه ارتباط برقرار کرد، یعنی خیلی بعضی وقتا مثلا پشت سر من 40 تا کلاغ به این ارتباط پشت سرم میان. چقدر قشنگه. ببین میدونم یه عده‌ای میگن به گربه‌ها غذا ندی، یه عده‌ای میگن بده، در تضاد هستیم. اکوسیستم انقدر آسیب دیده که غذا نیست برای اینا. خیلی ها عده‌ای عقیده دارن بذار موش بگیرن، گربه موش نمیخوره، بازی میکنه تا موشه بریم. بعدم موش‌ها الان اینقدر از گربه‌ها بزرگترن.
دقیقا راستش بخوای دلم میخواد به همدام غذا بدم. یه دفعه سر تجیش رفتم از این دکه قاقالیلی بگیرم بر موشه. دکه گفت چی؟ گفتم نه آخه به نظرت موش چی میخوره؟ گفت تو میخوای به موش غذا بدی؟ یا مثلا من سوسکو اصلا نمیکشم، بهش میگم ببین برو وگرنه میان سم میریزن تو آسیب میبینی. برو میره، باور کنید میره. بله هم سوژه گربه اون اشتباس دیگه، اون اشتباس. اصلا ببین حیوانات ذاتشون خودشون بعد برای خودشون غذا پیدا میکنن. اینکه ما بیایم بهشون غذا بدیم یعنی واقعا سیستمشون رو به هم میزنیم. حالا بعضیا متاسفانه یا خوشبختانه نمیدونم مثلا میخوان دلسوزی کنن چیکار کنن محیط کثیف میکنن ولی اینا رو تنبل برو بردن. خسته نباشید. بیاره اینجا گروهی بچه‌های دانشگاه سینما تئاتر بگو به تقاص 20 سال 30 سال سیگار کشیدن. آره یه روز بیاد تحصیل کنه. بچه‌های برگردیم. شبای جمعه برای کلاغا پفک میگیرن میریزن. آیا به جای خیرها پفک برای گربه ها و کلاغا میخورن. تو چرا سخت نوردی میکنی؟ رد شدی؟ من اونطوری نمیتونم میکنم. بس من این انبارم بچه ها بیا چشمون بالاخره اینجا به آب خورد. خدایا شکرت. خدایا این آب رو فراوانی ببخش. از این صخره‌ها کی بخواد بره بالا؟ نریم بالا. خدایا رودخونه رو من به این امید تمیز میکنم که وقتی آب جاری شد این آب تمیز باشه. شما آخرین باری که این خونه رو آبدار و زنده دیدین کی بوده؟ معمولا ما برنامه‌های آخر سال اینجا برنامه برگزار میکنیم. معمولا آب داره زمستون ولی فصلی. بله فصلی، ولی متاسفانه الان لوله کشی کردن از سر منشه همون چشمه ها رو، چون لوله کشی کردن میبرن برای مناطق دیگه سر همین خوشی. آره به طور مصنوعی، علاوه بر اینکه کم بارش هم هستیم به طور مصنوعی هم باعث شده که اینجا کم آب بشه. اینجا چشمه اینجا بود. روز شما بخیر. خدا قوت بده. از دیشب اینجا این کمپ کردین از صبح نه زود ما تقریبا یه 2 ساعتی هست اومدیم. سلام. خوش میگذره؟ خوش نمیگذره نه جدا میگم. نه موضوع نیست. اومدن خوردن ول کردن رفتن اینا رو من میبینم خیلی ناراحت میشم. ما اشکالمون رو جمع کردیم توی این نالون رفتنه، ولی خب این خیلی زشته. میاد میشینه میخورن کیف میکنن بعد همینجوری بلند میشن میرن. انگار سلف سرویس رستورانه، خدمتکارشون میخواد پشت سر بیاد جمعش. خیلی بده. ما نباید همچین فرهنگی داشته باشیم. این درست نیست. واقعا هم دمتون گرم. واقعا دمتون گرم. خدا قوت بده. خیلی چوش بغل همون درخته. مهم نیست. یه رگ خوشبویی داره. درخت مشنبه چسبونده. این خیلی باحاله. برای شما که این تصویرها رو اینجا رو سرسبز و آبدار و پر رونق دیدید الان خیلی سخت. بله دقیقاً، واقعا اینقدر آب زیاد بود که ما قسمتی از این مسیر رو نمیتونستیم از کنار رودخونه بیایم، بعد از مسیر جایگزین میومدیم، ولی متاسفانه دیگه الان خوش شده. علی آقا فیلترها رو داره تقسیم میکنه تو بطری‌ها که وزنش متعادل بشه. وینستونا رو میریزه تو اون، بهمنا تو قانون مایات هست. اسموز چی؟ اگه 6 تا انگشت داشته باید بیشتر هم میتونست. فیلترهای وطنی رو بریز توی فیلترهای وارداتی هم بریز. اجتماع اون کسایی که اونجا هستن از لحاظ اجتماعی در چه طبقه‌ای هستن؟ مثلا میام شمالشن همه ویتسون میکشه، همه ویتسون جمع میکنن، همه ماربورای رژ لب داره. این قهوه‌ای سیگار کامل هست، کامل میدازن نمیکشن، سیگار کامل انداختن، اینقدر اوور. ولی بیشتر تو این خیابونای مثلا بزرگ، مثلا بلوارا خیلی میریزه. امروز داشتم میومدم از خونه، آبو ول کرده بودن، فیلتر سیگارم داشت شستشو میشد، با آب قاطی میومد پایین. یعنی عصاره سم میشه دیگه. آره یه عصاره سم میاد به بدن درخت میدم خاموش میکنن. یعنی نقطه‌های سیاه. شیواهای عجیب غریبی دارم. من وقتی رو موضوع داری فوکوس میکنی
خیلی جالبه که اصلا بی‌تفاوتی رو خیلی زیاد می‌بینی. یعنی بی‌تفاوتی حتی به نسبت به کسی که داره جمع می‌کنم بی‌تفاوتی زیاده. خودت چه دانشگاهی درس خوندی؟ من دانشگاه تهران صنایع غذایی. صنایع غذایی. به نظر من اصلا سیگار با کاغذ هیچ فرقی نمیدونم. یه اشتباهی هم که مردم میکنن چون فیلترشو البته پنبه میدونن فکر کنم پنبه است فکر کنم تجزیه میشه تو طبیعت در صورتی که این سلولوز هم تجزیه نمیشه. هم علاوه بر اینکه تجزیه نمیشه خب این سما رو تو خودش نگه می‌داره بر اساس مرور زمان وارد چرخه آب الان همه این آبا آلوده است. بازیافت مستلزم این که شما اینو یا بسوزونی تبدیل به انرژی بکنی این باید اینا رو شستشو بدین. خب اون آبی که از شیرابه اینا تولید میشه خودش واسه اینم هست مثل زغالای بیمارستانی میمونه. ولی اگه بتونیم رو بازیافت فکر کنیم خیلی خوبه. راهکار زیاد بدیم. اگه بتونید سیگار سلامت و مفید تولید بکنید که آره فیلتر نداشت قدیم. آره هما و اشنا و هما بیزی. می‌بینی برداشتای تو پلاستیک مثلا چطوری وارد زندگی انسان شد. یعنی اینا برای آدم سواله دیگه. این درختای تهران خیلی دارن می‌خشکن. جویندگان طلا. آره انگار قبح اجتماعیش میگه تو عرف مردم. دقیقاً آره اون که کمتر هست ولی خب هر وعده قیلی اندازه 200 نخ سیگار ضرر میزنه به اون که میکشه. تصور کنیم که آب داره میاد پایین. آبشار اینجا قرار بوده آبشار باشه. آبشار اینجا آبشار بوده. بود. مرحوم آبشار. ما بودید و زنگ زدم. نه اون داشت آلمانی میخوند منم داشتم می‌خواستم. دوستان کار خطرناک نکن. میایم پایین. اون پلاستیک هم بیار با خودت. پلاستیکو بیار. اول ایمنیه. همگی خسته نباشید. از این خانم بپرسیم که دفعه اولی شما چه شده بپرسیم. خیلی خوشحالم خیلی این کارو دوست داشتم کوه می اومدم قبلا. آقا علیرضا یک دست زمین اینجا بچه‌ها بیاین یه اینجا یه دست زمین عکس بگیریم بیاین تا اینجا ما حیفه از آبشار خوش نگیریم بچه‌ها اینجا صدا می‌بینید چا اون چیه که نمرش 20 حفظ محیط زیسته. صدای 4-5 نفر بود فقط من شنیدم فقط صدای من میاد تو یوتیوب. آره حفظ اون چیه که نه چی بود حفظ محیط زیسته. اون چیه که نمرش 20 حفظ محیط زیسته. ببین به خدا طبیعت حال می‌کنه ما می‌تونیم سنگا بریم. آره خوابیده بود اینجا به امید روزی که بارون بیاد و آبی باشه و اینجا آبشاره اینجا آب داشته باشه واقعا الهی آمین. واقعا بچه‌ها از خدا بخواید الهی آمین. برف بارون آب باشه خدا کنه امشب بارون اصلا بیاد. دریا به این طرف باشه ببین طبیعت وقتی صدای ما رو بشنوه بعد انعکاس پیدا میکنه جواب میده ان شاء الله. فردا هفته دیگه شما بیا اینجا پر از آبه ان شاء الله. مرغ آمین براست. میخوای چیزی بخونی؟ آره داریش رو میخوام ای والله آقا بریم بچه‌ها مدفن کرم‌های شفتابه. اینا کرمن اینا از این دوستان جدیدمون فرصت بدیم اینا بیان عکسشون رو بگیرن مهمونا زیارت قبول این خاخاموی اسرائیلیه این دیواره دیوار ندبه. دیوار ندبه این آبا رو بهش میدم آبش خالی کن رو زمین. نه زمین نه بیبریز پای درخت بیبریز پای اینجا مشروب بوده تو عزیزم بیبریز اینجا خب بو بکش اگه مشروب بود نریز اگر آب بود برس. تایشو بگی شما آقای مرتضی طبیعتم رو بابا اینا دیگه یه وقتی درخت اینجوری کرد یکی درخت نه بابا این زرد شما براش پروانه ها رو رم بده. من شیلی با موهای سیاه منم باشید. میشه تو عکس منم باشید لطفاً. تو فیلمت هستم. خدا رو شکر. میخواین چیز فقط کنیم ازتون خواهش می‌کنم امشب بگیم بارون بیاد. من تشنمه. تو تشنمه پروانه‌های زیبا. اتلیه رو شما چند ساله با گروه همراه هستید؟ من 13 سال ما اینجا چیزایی تو این طبیعت پیدا کردیم که اصلا باور کردنی نیست. باورتون میشه مثلا ما کمد لباس پیدا کردیم یعنی یه کمد مثلا که انگار از اون بالا انداخته بودن توش لباس هم بود. تایر بردیم ببینید این گروه سال 91 تشکیل شد. ما خودمون یه گروه محیط زیستی تو سالقان داشتیم به اسم دشتبان. گروه رفتگران طبیعت
یه بار اومد طالقان اونجا یه برنامه با حضور 300 نفر برگزار کردیم کنار رودخونه طالقان نزدیک پل گلینک اون محلی که رفتیم. حدود 24 تن زباله جمع شد، یعنی این ماشین‌های زباله بر 6 بار اومدن 4 تن. بله گروه ما تو تمام ایران یه زمانی تمام استان‌ها بچه‌ها فعال بودن. حالا از اون موقع که الان 581 این برنامه است دیگه من در خدمت گروه هستم. گروه ما نه کاملا مردمی، تمام هزینه‌ها رو خود بچه‌ها متقبل میشن. ما سال 94 تونستیم جایزه ملی محیط زیست رو ببریم. حالا مؤسس این گروه هم که آقای کاظم نجاریان هستن، ولی الان چند تا گروه بسیار فعال و خوب داریم. گروه استان مازندران، گیلان، اصفهان، البرز، بهبهان، سمیرون، بله دماوند خوب فعالیت میکنن. این گروه ما سال 95 ثبتش کردیم به اسم رفتگران طبیعت تهران. هم تو گروه‌های محیط زیستی دیگه هم تو بچه‌های خودمون خیلی براشون سواله که چرا شما همین یک کارو میکنین، فقط پاکسازی. حالا جوابی که من به عنوان مثلا مسئول گروه تهران یا بچه‌های به عنوان قدیمی‌های گروه بهشون میدیم اینه که ما کلاس اول محیط زیستیم. الفبای محیط زیست اینه که دلاشی یه چیزی رو تو خودت بشکنی، آشغال جمع کنی، 4 نفر ببینن یاد بگیرن. بچه‌ها رشد میکنن، یکی میره دنبال درختکاری، یکی میره دنبال مثلا شیلات، رشته‌های مختلف محیط زیست. ولی موفقیت گروه ما این بوده که هیچ وقت هیچ درآمدی نداشتیم، پول توش نیومده از بیرون، واسه همین کسی نمیتونه هیچ انگی به ما بزنه. و یکی همین که ما وایسادیم، استمرار دادیم، برنامه‌مون رو قطع نکردیم. الان توی رفتگران طبیعت ایران بالای 3000 تا برنامه تو کل کشور پاکسازی انجام داده. درباره خرید ویلچر بچه‌ها صحبت کنم، اونم میشه برامون توضیح؟ البته اینو بانیش ما نبودیم، یه خانم محترمی از تبریز این کارو شروع کرد، منتها اونم ما پیگیری کردیم. ما این درای بطری، درای نوشابه، درای پلاستیکی و اینا رو جمع آوری می‌کنیم، میفروشیم، با پولش ویلچر تهیه می‌کنیم. یه سری گروه شناسایی داریم برای نیازمندا، اونا رو در اختیارشون به صورت رایگان اهدا می‌کنیم. هر در بطری 2 گرمه، فکر کنم الان تقریبا 300 کیلوش یعنی 150,000 تا دونش اندازه پول یه ویلچر خیلی معمول. ولی تقریبا اینو خدمتتون میگم که ما ماهی یه دونه ویلچر داریم میدیم. یعنی دوستان همه جمع میکنن، حالا یه سری از بچه‌ها از جمله من جمع آوری میکنیم، یک جا جمعش میکنیم. این تا یه مدت خودمون میفروختیم، الان دیگه چون دیگه واقعا اون انبارمون رو از دست دادیم، اینو تقدیم خیریه نیکان میکنیم. اونا زحمت این کارو برامون میکشن. من گروه قزوین رو یادم رفت، اونا بچهای خیلی فعالی هستن. حالا اصفهان یکی از تمیزترین شهرهای ایرانه، یعنی شاید تمیزترینه. قبل از انقلاب هم همینجوری بوده، همیشه شهر تمیز معروف بوده. چقدر خوب. خب بذار میکروفون رو بعد بیارم. میکروفون دست سلمانه. خب بذار به دوربین میگیرم. میشه؟ طبیعی حیفه که آب نرسه صبر. خیلی حیفه که این طبیعت زیبا آب نداشته باشه. سال قبل که اومده بودیم اینجا آب بود و این خشکی خیلی غم انگیزه. من امروز فکر کردم که خب چه کار کنم، چه دعایی، چه نمازی بیام بخونم و طلب باران کنم و بهترین چیز دیدم که بیام و طبیعت تو که خودم و هم نوعانم کثیف کردیم پاکسازی کنم. به نام خدای باران، کاش ببارد امروز باران. یه شجریان خونده بال باران. بذار پلیش کو بذار بخونه. این جاده حال میده. جاده بیبارون. داریش هم حال میده ها. طرفدار بیاد. منظرم داریش من خوشگاه داریش رفت ارمنستان. پاکسازی حالا وقتی که گروهی میشه هدف میشه فرهنگسازی، ولی به نظر من حتی تنهایی من بارها این کارو کردم، یه ارتباطی که با طبیعت برقرار میشه، یه احساس خوبی به خود آدم میده. آدم خودش راضیه که بالاخره منم یه کاری کردم. بله موکت هم داره اینجا. چی داره؟ موکت. یه جایی میریم مبلغ، یه جایی میریم موکته. نیفتید بکن. حاضر این تنگونه که پای من نشه. نه. هنوز دارم شل میزنم. من در شهرداری معروفم به تفکیک زباله.
زباله‌های مختلف جدا ساختن. یه دونه درم یه دونه دره. فقط کافیه یه نفر یه دونه آشغال بذاره یه گوشه دیگه، بقیه از اون پیروی میکنن، آشغالاشونو میریزن. اما اگه یکی آشغال نریزه از اون پیروی نمیکنن. چند درصد فیلتره که فکر میکنید جمع میکنید در غم عاشقی و احتمالاً یه سری به شکست عشق نمیدونم. خستگیتون در ببرید. آکاردون نه یه آکاردون بده کردی یاکو پارو داری میزنی. اینم زباله است ولی ما بهش با نگاه مثبت نگاه کردیم. واقعاً باید یک گزارشی تهیه کرد از به نظرم برندهای سیگارسازی باید با ژانرها و مودهای مختلف سیگار چیز کنن. از نوع سیگاری که داری میکشی بفهمیم الان تو چه مودی هستی. چه مودی بوده. بعد افسردگی بعد از زایمان و فراق یار. اینو به دست من. یه برم تا اونجا بهتون بدم. آیا ما شما برداریم سیگار رو بزنیم؟ شما برداریم بریم؟ نه اصلا بطری رو از پس خوردیم. من میدونم اکتی گرفتی بعد اگر چیزا نه تو بطری آن نگه داریم. برای خودمون مجسمه که میخواد بسازه اگه شما وقت داشتید آره بعدش ما بخوام انجام بدیم بعد که میشیم استراحت کنیم. چند سال سیگار میکشین؟ من اصلا نمیکشم. چند سال سیگارتون رو نمیریزید؟ با هر چی سیگار بشه جمع میکنم. آفرین بسیم آفرین. میرم مامانم هست که خدا حفظش. آره ما تو خونه شروع کردیم. سال داریم زباله هامون رو تفکیک میکنیم و جداسازی مثلا زباله از خونه شروع کردیم. دوستان پشت برای وایسی لطفاً همه بچه‌ها پایین‌تر وایسی. یا تا بیان پایین‌تر بچه‌ها. دوستان یا تا بیان پایین‌تر. فیلترها دیده بشه. فقط تو زحمت. اینو اینجوری نگه دارید که آشغال آشغاله آشغال آشغاله ما نمیریزیم. هر کی بریزه ما جمع میکنیم. اون چیه که نمرش 20 حفظ محیط زیسته. اون چیه که نمرش 20 حفظ محیط زیسته. همینه دشمن ما آشغال رو زمینه. همینه دشمن ما آشغال رو زمینه. خدا قوت دست شما درد نکنه. خسته نباشی. شما خسته نباشی. ممنون ازتون. پاکشی رو با چیزه لیموه. هرچی تعصب داری میشم شما باید کمک کنم. من تو تعصبات میشم بیشتر باید کمک کنم. بله. گفتگان طبیعت تهران مهمون حسین آقا روزساز امریکا. همین گوش بدم بذاری. این بالا بذاری. گردو چایی چه شود این آب تو خیار؟ چه شود؟ اون گوشه اینجا دیگه جانم موقع زمان خیار تقریبا 1 کیلو 1 کیلو نیم، گردو 1 کیلو، کشمش 1 کیلو، سبزی 1 کیلو، همش 1 کیلو. چیرو به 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 چه شبه. نه مفت دادیم که مشتری شید. بذار مشتری شید. علی سبزی به خالیش کردی. خب نمکش کم ها.
خیر. آقای محمد نه فیلم 331 آنیه زنگ زد سلام رسیم گفت چیکار میکنه گفتم وقت آفریقا مزاحم نشد وقت خوردم خب برای شده بگی کاسه بگی بعد ببر دیگه نه نمیخورم نون بده خورد خستگیتون در رفت؟ عالی اصلا خسته نشدیم. از حسین آقای روزستان هم خیلی ممنونیم که از امریکا این مهمون کردم ما رو. چون که حسین آقا همیشه همین کارو بکنه. رفیق لارجیه بهش بگین همیشه همینجوریه. خب پس این چند درصد غنی شده است این این کلا دوغه دیگه با ماست با سرشیر. ببین تیکه های توربچه داره سرشیر سبزی عالی که علی آقا زحمتش کشیده آقای مسکرو دیگه خیارش رنده کردم خودم گردو مفصل کشمش. باشه موضوعمون چیه؟ در مورد همون دیو با سیگار و اینا میخوایم ایده‌ش رو تو همین گروه بیشتر آقای فراهانی ته دیگ به خودتون رسید؟ نه من خوردم دوست کاسه خوردم. نه من به هم زدم کشمش داشت به هم داشت نداشت نه شما خودی کشمش نمیخوام. آقای فرانی اندازه یه هفته خنک شدیم دستتون درد نکنه. تنها غذایی بود که توی زعفرون نذاشتی شما اتفاقا می‌خواستم بزنم آب خیار زرد آب خیار زعفرونی الان برای آبجو بده راست می الان هوا گرمه یا آبجوی خنک وجو بده این ساخت دست ما نیست. دوست ندارم بادمجون بده نه الان بادمجون خب رفتی دیگه بیشورانه رفتی آجا گلگی پر انرژی واقعا خیلی کاری که خیلی خوشمزه بود. بگیم 100% رایگان بازم نمی‌جام کسی که عادت خدا نگهدار. و ما هدفمون اینه که واسه شما سیگار نکش ما خدامونه، ولی حالا که داریم میکشی و اینکه تو جامعه وجود داره ما اینو می‌خوایم بیاریم حداقل محیط زیستمون نابود نشه، حداقل اینا کمتر بشه، به محیط زیست کمتر آسیب ببینه. چون ما الان فیلترها رو هم بگیریم از بقیه می‌خوایم چیکارشون کنیم وقتی واسش ایده‌ای نداشته باشیم. یعنی اوکی اون مجسمه ها رو بسازیم، بعد از مجسمه بریم سراغ چه ایده‌ای، چند تا بسازیم تو چند تا منطقه شهر، بعد ساختیم تا چند سال اینا اینجا میمونن، بالاخره به مرور از بین میرن. خب بعد این مجسمه کوچیک میدونی چه اتفاقی بعدش میفته. ولی اگر یه ذره کارایی تر داشته باشه خب یکی از بچه‌ها هستش که با رزین کار کرده، این آقا هست می‌کنم گفته بودیش راجع به فیلتر سیگار چی ایده‌هاش داده بود. گفتم اگه رزین خواستم من بهتون میدم اینا. اتفاقا یه دونه تو همون چیز واسهتون فرستادم فایل یه ایده‌ای بود. مثلا خیلی این کار می‌کنن میان خاطره هاشون رو نگه می‌دارن، مثلا عروسک‌های بچه‌شون ماشینای کوچولو اینا رو توی قالبای گرد میریزن، رزین میریزن، میشه مثلا این میزش واسش پایه می‌خرن توی اتاق استفاده می‌کنن. ما مثلا میتونیم بیایم از فیلتر سیگارایی که جمع شده حالا یه ذره چوب و برگ و چیزای طبیعت قاطیش بشه، زیر سیگاری واسش مثلا تولید بشه. توی الان مثلا نشر چشمه توی سمت زیر پل کریم خان که هستش تا آخر تابستون جمعه بازار هنری داره، خانمایی که خودشون کارآفرینن از هر زمینه اونجا مثلا جمع میشه، مثلا همین غرفه‌های اونجاها میشه گرفت به این زیر سیگاریایی که از اون تولید میشه، مثلا این قلمدون اینجور چیزا. آره این خیلی این ایده قشنگ‌تری تا آجر و اینا مثلا اونو برای بحث بازیافتش میگم که بتونید مثلا دارم میگم یک جایی به یک کارگاهی برسید، تولید عمده کنید، بیاد وارد بازار بشه و اینها. میتونیم هم مثلا بگیم شما یه فیلتر سیگارتو به ما میدی، حالا یا ما باید یه بودجه از خودمون بذاریم یا اگر نداشته باشیم مثلا با یه شهرداری با یه ارگانی بیایم صحبت کنیم که یه بودجه‌ای بذاره، یه تبلیغاتی هم برای اون بشه، مثلا نمیدونم چه چیزهایی میتونه به سیگار مرتبط باشه. ما مثلا یه زیر سیگاری میسازیم که یادآور شما باشه هر کی استفاده سازنده مثلا یه جوری تبلیغ هم برای اون کسی که حالا هزینه کرده. آره دیگه که مثلا این رزین رو مثلا کارگاه ایکس به من داده بچه‌ها، حالا یه طرحی، حالا یه بچه‌های هنری که آرت یا طراحی صنعتی که یه چیز جدیدی ایجاد شه
حالا با رزین، حالا چیزی که به ذهن الان میرسه که بشه دیدشه رزینه. اون آره. فیلتر سیگارا یا فرمتی بگیره یا مثلا به من میگم میتونیم هم از توی طبیعت که این سیگارا رو جمع میکنیم با رزین قاطی بشه ببینیم. خب فیلتر سیگار که غالبا هزینه‌ای نداشته بابتش، ولی میتونیم هزینه زمانیمون رو در نظر بگیریم. آره به علاوه خب اون هزینه رزینی که داره و خودمون حالا میتونیم بگیم آقا ما دستمزدم نمیگیریم یا حداقل با نه اینکه بیاد تو جیبمون به لحاظ اینکه روش نمیکشیم، میگیم ما پول متریال رو در نظر میگیریم، میایم باهاش لوازمای کاربردی میسازیم. نمایشگاه‌های مختلف که توی سطح مثلا سطح کشور حتی تو شهرهای دیگه هست میتونیم بذاریم مردم مثلا میخوان این فیلتر سیگارا جمع شده تبدیل به یک چیز دیگه شده. کنارش هم میتونیم اسپانسر بگیریم. حالا این ایده خیلی ساده ای، یعنی اصلا خیلی معنادار نیست. مثلا شما بری با یه تولیدی سیگار صحبت کنی، مثلا خب تبلیغات سیگار ممنوعه تو همه جای دنیا، خیلی نمیشه سیگار تبلیغ کرد. حتی رو جعبه‌ش هم دیدی نوشته عکس ریه کشیده، نباید باشه. حالا من دارم میگم پاکت سیگار چون الان چیز مرتبط تو ذهنم نمیاد. مثلا بری با یه شرکتی که سیگار تولید میکنه بگی تو بیا اسپانسر شو، من مثلا زیر سیگاری که طراحی میکنم اسم برند تو رو مثلا میزنم روش میفروشم. میدونی چی میخوام؟ کارگاه تولید که کارگاهی که حالا رزین میزنه تولید میکنه اینا. آره کارگاه رزین رو مثلا ما همین الان اگر بتونیم یه طرحی خیلی بالاخره مثلا بخوایم ایده ها رو بدیم، حین ایده دادن و ما باید کارو شروع کنیم، هم تو تراکش کنیم، یعنی سعی خطا بشه تا برسیم به جای دیگه. حالا برندهای خیلی معروف تو بحث صنعت و اینا که صحبت میشه، من بررسی کردم مثلا نمیان وایسن تا طرح ایدئال برسه، مثلا اون طرح اولیه رو میزنن و خطا چیز میشه، مثلا به شکست میخورن، بهینه میکنن طرح بعدی. پس ما شاید گام اولی که بتونیم برداریم شاید طرح جاسیگاری که شما فرمودین ترکیب کنیم. آره این طرح جاسیگاری رو از یه عزیزی، حالا یا این عزیز که قبول کنه، با یه سری فیلتر سیگار بهش بگم منو با رزین یه جاسیگاری برای ما درست کن. میتونیم بیایم اول رو طراحی یه پوستر فکر کنیم، همون ایده افتتاحیه فیلم‌ها و تئاتر فضاهای این شکلی تر مثلا بذاریم، بگیم ما هفته یک روز میایم اگه میخوایم. آره منو صدا می‌کنم. فعلا پس بچه‌ها با اجازه ادامه میدیم. مثلا همون هفته یک بار این فضاها رو بریم تبلیغات کنیم، کنارش بگردیم آدمایی هستن که حاضر باشن، مثلا سرمایه دار باشن، با هزینه شخصیشون خیلی کم در حد چند تا دونه برای ما بسازن و ببینیم به کجا میرسیم. این فکر میکنم به ذره منطقی تر. با اون مجسمه هم حقیقت خیلی خوشم اومد، چون یه دونه ایده دیده بودم، نمیدونم واقعی بود یا مثلا با هوش مصنوعی بود، توی کشور خارجی با درای بطری یه آدمی که اینجوری داره حرکت میکنه، دورش با این فنسای آهنی و اینها بود، داخلش جمع شده. نمیدونم واقعی بود اون یا نه، ولی خب من میگم اونو که میسازیم خیلی خوبه، به قول شما به اون قوله تبدیل میشه و مردم میفهمن همین یه دونه، ولی خیلی زمان بره نگهداری اون هج فیلتر، خیلی بره چون ما نداریم فضایی، و اینکه تهش اون آخرش هم آدمش میگم آخرش چی میشه. من ایدم بفهم. شما صحبت کن. من دارم گوش میدم. من گوش میدم. ببین ایده ای که بود که دوستان آقای جانب اللهی هستن به من یه ایده ای داد که گفت اگه بتونیم با بحث موضوع سرطان ترکیبش کنی، خب یه حالتی که باید شما حس مردم رو در نظر چیز کنی، وقتی سیگار بگی جمع کنی یا داریم جمع میکنیم یا مثلا تبدیل میشه مثلا به یک محصولی، شاید اون کسی که داره سیگار میکشه یا مثلا این فیلتر رو میندازه لحاظ روحی و حسی درگیر موضوع ما نمیشه. خب ولی شما وقتی سرطان رو میاری وسط که همه ما ممکنه تو خانواده‌مون همه درگیری موضوع هستیم، یعنی هر یه آشنایی هست بالاخره، و این قضیه خیلی میتونه جواب بده که مثلا این بطری‌ها که داره جمع میشه، هر نفری که درگیر سرطان شده میتونه بیا روایت خودش، داستان خودش رو بگه. آره که اینا ضبط بشه، مثلا پادکست بشه یا مثلا تولید محتوا، بعد اینها یه کدی بهشون داده میشه به هر کدومشونه که اومدن، بعد اینا توی فامیل خودشون میگن که همچین کاری داره انجام میشه، به خاطر این فرد آدم‌های دور خودش هم فیلترها رو جمع بکنن. خب این یه موضوع. بعد موضوع دیگه اینه که شما داستان دیو رو وقتی داری تعریف میکنی، اینه که ما دیو سرطان رو میتونیم تعریف کنیم. خب یعنی این دیوی که حالا اسمش یه چیزی میتونیم بذاریم که هم طبیعت رو وارد شده که مثل سرطان داره طبیعت رو نابود میکنه، سلولای سرطانی که داره تو همه جا رشد میکنه. آره بعد آدم ها هم دارن چیز میشه دیگه، یعنی اونا هم دارن دوچارش میشن. این موضوعیه که لحاظ بصری و اون حسی خیلی میتونیم روش کار کنیم. محصول اینا رو خیلی خوبه که ما چرخه رو داشته باشیم.
خب ولی به نظر من لحاظ بصری باید ببینیم آدم‌های درگیر این موضوع چطوری میشن، با کدوم حالت بیشتر درگیر میشن که حالت بازدارندگی داشته باشه. خب یعنی اولین موضوع ما مهم اینه که سیگار نکشن. آره بعد که حالا میکشی اشکال نداره، حق انتخاب خودته، ولی حداقل نداز. خب ما چند میگم دیگه ایده سرطان میگیری، بدبختی داره اینا. مثلا اینو من حالا یک از فامیلامون تو انگلیس میگفت که این مجسمه‌های بسیار بزرگ چیز میسازن از چیزای وسایل بازیافت و مردم رو توی اون شهر سطح شهر بیشتر درگیرشون میکنن که یه چیزی این از کجا اومده، میدونی سوال ایجاد بشه. من خیلی دوستم سوالم. خداحافظ شما، سلامت باشید.